سابسکرایب کردن چینل هم از یادتان نره. یک سیستم گادری داریم که یک طرفش آویزان است، یک طرفش اوورهنگ است، یک طرفش کانتیلیور است. یک بار منتشر مستطیلی داریم و یک پایلوت داریم با سایه اوورهنگش و بار منتشر در خود وایه گادر یا سیستم گادری و وایه وسطش با اندازه 8 متر و مقدار 8 متر عمل کرده. این میتونیم تحلیل کنیم. به خاطر ترسیم از این سوال میتونیم بالای فایل مینو بریم. در فایل مینو نیو مدل، در نیو مدل در تمپلیت بین میایم. پیش میتونیم واحدات رو چک کنیم. واحدات سوال ما هم تن فورس متر است، پس این با دیفالت انتخاب میکنیم. اگر واحد منتقل میکرد ما میتونیم اینجا هم انتخابش کنیم. در غیر از او تن فورس متر میبریم، تمپلیت بیم انتخاب میکنیم. دیگه قسمت حالا چون ما سایه اوورهنگ داریم، ما دیگه قسمت نمبر اف اسپن برش 2 میگیریم، یعنی یک سایه خود گادر است و یک سایه اوورهنگ است و طول از این که سال اسپن لنت از این فرق میکنه. یکیش با اندازه 8 متر است، یکیش با اندازه سایه کانتیلیور که 2 متر است. شما بالای یوز کستم گرید اسپیسیفیک انلوکیت کلیک میکنیم و ایدی چک میکنیم. در ادیت گرید بالای اسپیسیفیک کلیک میکنیم. دیگه قسمت وای اول که از طرف چپ براست است که شما میتونید که وایش 2 متر بگیریم که سایه کانتیلیور میشه و 8 متر وای خود گادر است که انتخاب میکنیم. بعدا برش میگیم که اوکی و بعدا هم برش میگیم که شکل تریدیش آف میکنیم. صرف شکل 2D باشه. میتونیم که در رابر بند زوم بیاین این ساحه رو سلکشن میکنیم. دیگه قسمت که است نظر به سوال من اینی ساحه اتکامانه داریم و اینی اتکام که است اتکای مختلف است، البته اتکای ساکن است که میتونیم که بالای از این جوینت یک کلیک کنیم. در اساین مینو بیم، در جوینت بیم، در جوینت در رسترینس بیم. در رسترینس که است اینی را ما اتکار از بین ببریم با کلیک نمودن اینی نقطه نو رسترین و بعد برشمیم که اپلای و اوکی و اینی اتکار که است اتکار ما تبدیل به اتکای ساکن میکنیم. از اتکای مختلف ساکن تبدیلش میکنیم. بالای اینجا جوینت کلیک میکنیم، اساین میم، جوینت میم، در رسترین میم. در رسترین اینجا اتکای ساکن انتخاب نموده. بعد برش میگیم که اپلای و اوکی. با این اساس نظر به شکل ما که است شکل مهندسی ما یا شکل جیومتری ترسیم شد. حال وزن ذاتی سیستم نظر به مقطع ارزی که از طرف خود سافر برش انتخاب شده از او صرف نظر شما ما برش باید ضریب وزن ذاتی به استفاده بکنیم. یعنی در دیفاین مینو میم، در دیفاین مینو لود پترن، در لود پترن سلف ویت مولتیپلایر صفر انتخاب میکنیم. مودیفای لود پترن میگیم و بعد برش میگیم که اوکی. حال نظر به شکل و نظر به صرف نظر نمودن وزن ذاتی این سیستم تشکیل شد یا ترتیب شده. حالا ما صرف لود را که ما مد نظر داریم او را انتخاب میکنیم که در قسمت وایه یا در قسمت خود فاصله یا قسمت 8 متری گادر ما بار منتشر به اندازه 8 فورس بر متر داریم. این ساحه را سلکشن میگیریم. در اساین مینو بیم، در فریم لود میم، در دیستریبیوتد. در دیستریبیوتد که از دیگه قسمت دید کوردینیت سیستم گلوبال میگیریم، لود دایرکشن گراویتی میگیریم و لود تایپ فورس میگیریم و لود پترن هم دید میگیریم سر وزنی که بر شما معرفی میکنیم. حالا ما میتونیم که add to existing load بگیریم. این دیگه قسمت که است در فاصله 8 متری سر تا با آخر ما بار منتشر داریم. ما میتونیم که از ترپیزی در لود استفاده نکنیم و رفتن از یونیفرم لود بگیریم و مقدارش هم است 8 تا فورس. این انتخاب میکنیم، اپلای میگیم و اوکی. دیگه قسمت که است بار اضافگی هم برای ما اساین شد که ما سلکشن میگیریم، اساین میکنیم، فریم لود، دیستریبیوت. قبل در سایه ترپیزی در لود اینجا ما بار هم علاوگی داریم. ما میتونیم که در قدم اول این ما پاک کنیم که میشه که برای که reset from to default values این سوار تمامش در حالت بای دیفالت به. بعد از این برای که مقدار بار منتشر به اندازه 8 تن برای که اپلای و حالا از نقطه A تا به نقطه B که در سایه داخل گادر است داخل سیستم گادری است 8 متر بار منتشره به اندازه 8 تا فورس بر متر هم عمل کرده و در سایه کانتیلیور صرف شما یک پوینت لود دارید به اندازه 4 تا فورس که شما میشه که سیستم
یا ساحه کانتیلیور را سلکشن بگیرید، بالای اساین بیاین، اساین در فریم لود. در فریم لود شما میتونید که بالای پوینت کلیک کنید در این قسمت، برش بگیم که از پوینت لود استفاده کنیم، برش بگیم که شروع کانتیلیورتون که از نقطه صفرش است، پس میشه برش بگیم که با اساس ابسولوت برای را بارگذاری کن، برش میگه که در فاصله صفری لود بالای ازی عمل کرده 4 تا فورس است، این انتخاب میکنیم و بعد برش میگیم که اپلای و اوکی. حالا هم بار پوینت لود براتون آسان شد و هم بار منتشره، اما با مجرد که شما پوینت لود کلیک کردین بار منتشره پنهان شد. پس شما چطور میتونید که هم بار منتشره و هم پوینت لود همزمان ببینید؟ شما میتونید که بالای دیسپلی بین، در دیسپلی شو آبجکت لود اساین بین، در شو آبجکت لود اساین بالای فریم کلیک کنید، از سر لود اپلای و اوکی. پس از سر از مو هم 8 تا فورس دارین و هم 4 تا فورس دارین. 8 تا فورس پر متر است، یعنی بار منتشره مستطیلی است و 4 تا فورس که پر متمرکز و پایین است. شکل ما تنظیم شد. حالا ما مستوی سیستم انتخاب میکنیم، انالایز می‌کنیم، ست انالیسیس آپشن می‌کنیم، اگزیت پلین انتخاب میکنیم، اوکی میکنیم، انالایز می‌کنیم. اگر شما بخواید که در جریان تحلیل شما موقعیت بارگذاری را یا مقدار بار کم زیاد کنید، شما میتونید که از کماند مدل الایف استفاده کنید. با این را میتونید که بالای با یک نامی را سیو کنید. فرض مثال باشه میگه که simply supported beam with overhang site یا with cantilever site. بیره باش میشه برش بگین که سیو. این صحبه براتون عکس العمل را نشون داد که عکس العمل راستم 3267 و عکس العمل شبتم 29 است که به این اصل براتون نشان میده. و اگر خواسته باشین که مقدار اکزل فورس چی کنیم، چون نظر به این سوال ما قوی بکی ندارم، اکزل فورس صفر است. اگر شما بین بالای اکزل کلیک کنین برش بگین که اپلاین براتون هیچ چیز نشان نمیده. و اگر بخواین که شیر فورس مطالعه کنین، شما شیر فورس انتخاب میکنین، the user define main این قسمت علامه را منفی انتخاب کنین تا که براتون دیاگرام سیستم شرقی براتون به خاطر شیر فورس نشان میده. و با می ترتیب اگر خواسته باشین که دیاگرام مومنت به سیستم شرقی براتون نشان میده، مومنتیتی انتخاب میکنین، اتوماتیک انتخاب میکنین، اپلای میکنین و اوکی. این شکل دیاگرام مومنت است که 32 مکس است از سر اون باری که ما داره. اگر شما خواسته باشین که مقدار بار مثلا از 8 تا فورس بر متر به 10 تا فورس بر متر اضافه کنین، در حالت مومنت باز هم اضافه میشه. شما در اساینمنت راسن و در فریم لود دیستریبیوتد لود. حالا ضرورت به این نیست که شما از سایه انالایز بیرون شوین و پس اثر بگیر انالایز کنید، چرا که شما داخل کماند مدل الایو هستید. حالا مثلا باش میگیم که به اندازه 8 تا فورس نه، برای ما 10 تا فورس برای متر برای میگه اصلا که اپلای بگید اوکی میگین. با وجود که اپلای اوکی میگین راسن براتون این را تحلیل میکنه. اگر مدل الایو نمی بود فرض مثال این را آف میکنید. اگر شما راسن رن انالیسیس میگفتید اینجا باش میگید که رن نه. حالا اگر شما این را سلکشن بگیرید و اگر بخواید که بار کم و زیاد بسازید با وجود که شما بالای اساین میگید تمام از پس به اون اساس خوبی مدل الایو ببینید که در وقت شما انالایز هم میکنید شما میتونید مقدار بار کم و زیاد. اینی هم بود طریقه انالایز گادرهای با یک طرف کانتیلیور باشه.